خب بچه ها توی این قسمت میخواییم در رابطه با صداهای قلبی صحبت بکنیم. زمانی که انقباض قلب و حالا استراحت قلبی یعنی یه دوره قلبی اتفاق میفته، ما دو تا صدا رو میشنویم. صدای اول ناشی از بسته شدن دریچه دهلیزی بطنیه و صدای دومم ناشی از بسته شدن دریچه های سینیه. در زمانی که سیستول دهلیز اتفاق میفته، دریچه های دهلیزی بطنی بازن و دریچه های سینی بستن. طبیعتاً زمانی که سیستول بطن اتفاق میفته، دریچه دهلیزی بطنی بسته است و دریچه سینی باز میشه. این نکته مهمیه. چرا؟ به خاطر اینکه اولین انقباضی که اتفاق افتاده انقباض دهلیزها بوده دیگه. خون رو فرستاده از دهلیز وارد بطن شده، بعد دریچه دهلیزی بطنی بسته میشه. پس اینجا ما اولین صدا رو میشنویم. بعدش که انقباض بطن تموم میشه، یعنی دریچه های سینی که باز بودن حالا باید بسته بشن و اینجا ما صدای دوم رو میشنویم. پس در واقع در یک دوره قلبی یعنی یک سیستول و دیاستول جمعاً ما دو تا صدا رو میشنویم که بسته شدن هستش که در واقع صدای قلبی رو ایجاد میکنه. حالا ببینیم کتاب چی گفته. دقت کنید، گفتیم که دو صدای اصلی در هر دوره قلبی به طور طبیعی شنیده میشه. صدای اول که ناشی از بسته شدن دریچه های دهلیزی بطنیه، یعنی میترال و سلختی، که در ابتدای سیستول ما این صدا رو میشنویم، صدای بلند و بم و گونگ و در ابتدای سیستول قابل شنیدنه. گفتیم در صدای اول همه دریچه ها بستن. دقت کنین، زمانی که سیستول دهلیز اتفاق میفته، گفتیم دریچه دهلیزی بطنی باز میشه، خون از دهلیز وارد بطن میشه، بعد بسته میشه که ما صدای اول رو میشنویم. دریچه سینی هم بسته بوده، به خاطر همین میگم تو صدای اول همه دریچه ها چی هستن؟ بسته هستن. اما صدای دوم گفتیم ناشی از بسته شدن دریچه های سینیه. بچه ها منظورم سینی آورت و ششیه. گفتیم در پایان سیستول این صدا رو میشنویم، صدای کوتاه زیر و واضح. در صدای دوم همه دریچه ها بستن. زمانی که سیستول بطن اتفاق میفته، خون از داخل بطن میره توی سخرگ. تو این لحظه دریچه سینی بازه، بعد بسته میشه. یعنی صدای دوم ناشی از بسته شدن دریچه سینیه. اما دریچه های دهلیزی بطنی هم بسته بودن، به خاطر همینه دارم میگم همه دریچه ها چی هستن؟ بستن. نکته دیگه ای که اشاره کردیم و تایید کننده همین حرف هاست، گفتیم تو هر دو تا صدا در واقع دریچه ها همه بسته هستن و صداها هم ناشی از بسته شدن دریچه هاست، چون باز شدن دریچه طبیعتا صدایی برای ما نداره. اما عامل صدای اول و دوم چیه؟ گفتیم عامل صدای اول انقباض بطنه. دقیقاً بچه ها نگاه کنین، زمانی که بطن میخواد منقبض بشه در حالت انقباض به خودش در واقع وضعیتی میگیره که باعث بسته شدن دریچه های دهلیزی بطنی بشه که ما صدای اول رو میشنویم. اما زمانی که سیستول بطن اتفاق میفته و خون داره وارد سخرگ میشه، ما تو قسمت عروق گفته بودیم تو دیواره سخرگ ها عضله صاف داریم. خب این عضله صاف انقباض ایجاد میکنه، جدای از اون بافت پیوندی هم داریم، خاصیت ارتجایی ایجاد میکنه که خون رو در واقع جریان پیوسته میده به سمت جلو بره. اما اون خاصیت ارتجایی و همچنین اون انقباض عضله صاف توی دیواره سخرک ها باعث میشه که در واقع اون دریچه سینی بعد از اینکه سیستول بعد تموم شد بسته بشه. یعنی عامل صدای دوم چیه؟ خاصیت ارتجایی سخرک هست. پس دقت کنی، صدای اول بسته شدن دریچه دهلیزی بطنیه، ولی اون چیزی که باعث بسته شدنش میشه انقباض بطناست. صدای دوم بسته شدن دریچه سینیه، ولی اون چیزی که عامل بسته شدنش هست خاصیت ارتجایی سرخرگه. گفتیم یک دوره قلبی یعنی یک ضربان که 0.8 ثانیه است شامل یک سیستول یعنی انقباض دهلیزها و بطنها، که از اونجایی که ان دهلیز عضلش نسبت به بطن کوچیک‌تره طبیعتا زمان انقباضش هم کوتاه‌تره. پس میتونم اینجا یه نتیجه‌ای بگیرم. در زمانی که سیستول دهلیز رو دارم و دریچه دهلیزی بطنی باز هست، در سیستول دهلیزی بطنی 0.1 ثانیه دریچه هم بازن، دهلیزی بطنی ها.
زمانی که سیستول بطن رو دارم چون عضلش بزرگتر هست، زمان انقباضش هم بیشتر هست، پس 0.3 ثانیه دریچه‌های سینی بازن. اما دیاستول چی؟ دیاستول خونگیری قلبه. خونگیری قلب منظورم حفره های قلبیه، یعنی دهلیز و بطن، که خون باید وارد بطن بشه. پس در دیاستول هم دریچه های دهلیزی بطنی بازن. پس دقت کن، دریچه دهلیزی بطنی 0.4 ثانیه اینجا بازه، 0.1 ثانیه هم زمانی که دهلیز داره سیستول میکنه بازه، یعنی جمعاً 0.5 ثانیه بازه. پس دقت کن، پایان انقباض دهلیزه که من صدای اول رو میشنوم، پایان انقباض بطنه که من صدای دوم رو میشنوم. پس اگه ازت بپرسم فاصله زمانی صدای اول تا صدای دوم چقدره، باید بگی 0.3 ثانیه اختلاف دارن. ولی اگر ازت بپرسم فاصله زمانی صدای دوم از صدای اول چقدره، تو میگی آقا بعد از سیستول بطن دیاستول رو دارم. خب دیاستول چقدر طول میکشه؟ 0.4. بعد دوباره چی شروع میشه؟ سیستول جدید. خب 0.1 هم که این طول میکشه، یعنی صدای دوم تا صدای اول فاصله زمانیش 0.5 ثانیه است، اما صدای اول تا صدای دوم فاصله زمانیش 0.3. این بسیار مهمه. گفتیم فاصله زمانی S1 تا S2 0.3 ثانیه، اما فاصله زمانی S2 تا S1 بعدی 0.5 ثانیه است. گفتیم در پایان دیاستول حدوداً 120 سیسی خون وارد هر بطن میشه، یعنی جمعاً 240 سیسی. اما در هنگام سیستول تنها 70 سیسی خون از طریق سخرگا خارج میشه. پس دقت کنین، تو هر بطن در پایان دیاستول 120 سیسی خون داریم، یعنی جمعاً 240 سیسی. زمانی که بطن ها دارن منقبض میشن، هر بطن با انقباضش 70 سیسی خون رو خارج میکنه، که این رو حالا تحت عنوان حجم ضربه‌ای معرفی کردم که جلوتر در مورد تعریفش یه بار دیگه تکرار میکنیم. پس دقت کنین، در زمان سیستول بطن ها جمعاً 140 سیسی خون داره خارج میشه، یعنی وارد سرخرگا میشه. اما در پایان دیاستول 240 سیسی خون ما داخل بطنامون داریم. حجم ضربه‌ای به مقدار خونی اطلاق میشه که در هر انقباض از هر بطن خارج میشه، یعنی از دو تا بطن 140 سیسی، چون میگه هر بطن. اما یه مفهوم دیگه به نام برونده قلبی داریم. گفتیم به مقدار خونی که در 1 دقیقه از قلب خارج میشه برونده قلبی میگن. خب شما میدونید 1 ضربان تو 0.8 ثانیه اتفاق میفته، 1 دقیقه که معادل 60 ثانیه است تقریبا 75 ضربان میشه، که ما اگر بیایم این 75 ضربان رو ضرب در حجم ضربه ای کنیم، یعنی 70 سیسی، به برونده قلبی میرسیم. نکته دیگه ای که اشاره کردیم، گفتیم همواره تعداد ضربان های قلب با تعداد ضربان های نبض مساویه طبیعتاً، و گفتیم تعداد نبض نشانگر سرعت تپش قلب به حساب میاد و قلب افراد معمولی در 1 دقیقه 70 الی 80 بار میزنه، اما قلب افراد ورزشکار ممکنه در هر دقیقه 40 بار بزنه. گفتیم تعداد ضربان های قلب در حالت ایستاده بیشتر از حالت نشسته هستش. دقت کنین، این چیزی نکات انتهایی که اشاره کردیم تو فعالیت کتاب اشاره کرده. پس توی این قسمت باید خیلی متمرکز باشیم رو دوره قلبی، فاصله زمانیشون و اینکه دریچه های قلبی که در واقع مدت زمان باز و بسته شدنشون مورد تحلیل قرار میگیره، بدونیم فاصله زمانیشون از همدیگه چقدره، یعنی فاصله زمانی S1 تا S2، S2 تا S1. طبیعتاً S1 تا S1 بعدی یه دوره قلبی خودش حساب میشه، یعنی باز میشه 0.8 ثانیه، یا S2 تا S2 یه دوره قلبیه، یعنی باز بازه زمانیش همون 0.8 ثانیه است. اما فاصله زمانی S1 تا S2 که برای ما اهمیت داره، اینجا صرفا سیستول بطنی رو ما داریم که فاصله زمانی 0.3ه،
اما S2 تا S1 یه دیاستول شامل حالش میشه که 0.4 ثانیه است. یه دونه هم سیستول دهلیز رو ما داریم که 0.1 ثانیه است. به خاطر همینه که تاکیدمون اینه که فاصله زمانی S2 تا S1 0.5 ثانیه میشه. پس باید توی این قسمت در واقع جدای از این که ما دوره قلبی رو خوب بفهمیم، باید متمرکز رو صداهای قلبی هم باشیم.